سلام. اللهم صل علی محمد و آل محمد. فرش آمریکاییه. آره آقا خودشه. بله دست شما درد نکنه. آقا امروز چهارشنبه 30 تیر برابر با 21 ژوئیه 2021. بله خوش. و روز عید قربان هم هست، یعنی 10 ذی‌حجه. این جناب آقای بافنده فرش هستن که زحمت کشتن این آوردن تا ما هم ببینیم هم ازش فیلم بازش کنیم. زحمت بسیار عالی، خیلی هم زیبا. این آره تا آقای اوباماست. بله نوشته‌تونم کاغذ آورده. حالا اونم بنویس بی زحمت. محمود تاریخ بده خودم بنویسم. آقا اجازه بده من. این بسیار عالی. شما درد نکنه. بله بله. تاریخ هم داره. 2002 زده. 2002. آها این قرمزش اینجا چه؟ پرچم ایرانه. این 2002 شروعه. این دار قالیه. آره بله دار قالی هست. اینم که ابزار بافت. تاریخ بافت 2002 بوده. اینم ابزار. اینم ابزار بافت قالیه دیگه. خیلی هم عالی. قیچی و گلاب و سیخ و تختمند و